خب بیننده عزیز تلویزیون بهار و برنامه ریال استیت و بزنس یا ساحت درباره ریال استیت و بزنس با نعیم آرزو، السلام علیکم. امید است که هفته خوش رو تا سپری کرده باشین. دیگه طرفای سندیا کمک که باران دارید، هوا سرد شده، امروز روز آفتابی مقبول بود. دیگه خدا کنه که صحت و سلامت باشین. دوستان عزیز، بیننده عزیز، این برنامه ما را میتونید که از طریق GLOS، از طریق جادو، از طریق فیسبوک این پروگرام را تماشا کنین. دیگه برنامه ما برنامه معلوماتی است و عزیزای ما که برنامه را تماشا میکنن، ما میفهم که تلویزیون جهان بهار تلویزیون جهانی است. بعضی مسیج ها برام آمده بود از انگلند و اروپا و بعضی ممالک دیگه. یک چند تشکر از شما عزیزا. و در لابلای از این ایمیل ها دوستان سوالای جالب پرسن کردن و بعضی عزیزای ما که برای ما از روی پرده تلویزیون هم رو مسیج کردن، ما متوجه نشدیم، بسیار معذرت میخوایم چون که برنامه اول بوده. دیگه انشالله آموختگی کمک بیشتر میشه، کوشش میکنم که سوالایتان جواب بگم و ما چندین سوالی که از طریق ایمیل عزیزا پرسیده بودن همش اینجا یادداشت کردیم و همراه جوابای همراه همه عزیزا شیر میکنیم، شریک میسازیم که شاید همون سوالا را شما هم جواب شد بخواین و از این برنامه خدا کنه که یک چیز دو چیز بیاموزین درباره ریال استیت و بزنس. و برنامه زنده است عزیزای ما. شما میتونید که زنگ بزنین، تلفن کنین. نمره ما روی پرده تلویزیون است 760 908 3229. یک چند کلمه به انگلیسی هم صحبت میکنم به خاطر که بعض جوانان گفتن که فارسی ما یا دری ما مکمل نیست. اگر به انگلیسی هم یکان بر صحبت کنین یکان چیزا را ما بفهمیم. So I'd like to thank everybody for watching the live show. This is an informational show on Thursday nights, 7 p.m. from Bahar TV. Feel free to call the show. You can instant message or you can call me at 760-908-3229. I'll try to answer your phone call. دیگه چیز هرچی که عزیزا شما با تماس میشین و سوالایتان میپرسین ما هم خوش میشم و برنامه هم جالبتر میشه. من نمیخوام که خودم صحبت کرده برم برای خودم را کمک خسته کن میشه. دیگه بهتر است که شما هم زنگ بزنین یکان سوالایتان بپرسین. عزیزایی که در ایست کوست هستن من میفهمم که بر شما فعلا 10 شب است، حتما خانه هستین. شما عزیزان میتونین زنگ بزنین سوالایتان بپرسین. خب عزیزا یک چند ایمیل که فرستاده بودن پرسان کردن که اگر درباره بزنس ایربی‌ان‌بی از نگاه سرمایه گذاری از ما نظر ما را پرسیدن که ما چی فکر میکنم آیا یک بزنس که فواید یا فایده زیاد می باشه این بزنس خوب است که کس شروع کنه یا نه. و همچنان در قسمت دوم پرسیدن که How do I start my first Airbnb؟ چطور من میتونم که اولین Airbnb خود شروع کنم؟ باشه یک زنگ آمد عزیزان، بالا زنگای تلفنم جواب میگن. بله برنامه ریال استیت اند بزنس با نعیم آرزو. سلام علیکم، بفرمایید. نعیم جان سلام علیکم، فراد هستم. سلام فراد جان، چه حال داری؟ خوب هستی؟ تشکر، شما خوب هستید؟ قربان شما، از اینکه زنگ زدین یک جان تشکر. بفرمایید فراد جان. میخواستم پرسان کنم راجع به می interest rate ها چی فکر میکنین؟ I know که فد میگن they're going to lower the rates and
what do you think that's going to do with the market? Great question, Farajan. As you know, I know you're in the business too, and I appreciate you calling me on the show. And we all know that دوستای عزیز interest rate رفته بود نزدیکای 8% در ماه اکتبر. Now we know, Farajan, obviously that it dropped almost 2%. That's a big drop, right? But Yeah. So that's a big drop. I've already noticed in the last week or two that business has already picked up. I noticed that refinancing applications have gone up by 15 to 25% already. So that's a big difference already. And I know whoever was sitting on the sidelines to purchase a home because of the big increase in the payments in the last year or so, I've noticed that those people are now looking actively for homes. And I know you got some listings in San Diego, Farajan. How is it for you? Have you noticed some differences? از خودت چطور تغییرات آمده از نگاه مردم تلفن زنگ زدن اینا برای listing rate؟ Valia, I've noticed recently, just in January and maybe a week before the new year, Sure. the market was picking back up. But I think there was slight rate cuts, and it got people excited again. The reason I think, rate cut is going to help because we're short a lot of homes still. That's right. And so I think the prices will continue to go up. You touched on a different topic. I love it, Farajan. بخاطر که especially Southern California right now, we know that the inventory is low. So I know there's still multiple buyers. Believe it or not, I mean, you know this already. There's a lot of cash buyers out there too, right? Yeah, and right now it looks like a lot of people have either a lot of equity or cash saved up, and they're ready to go. They are. So as a realtor, I'm excited. بخاطر که کاربار کمک سلو شده بود. I mean, parcel, I closed 33 transactions. I'm talking about 2022 and 2023. It slowed down, obviously, right? And now I'm hoping, inshallah, that سال 2024 is going to be a good year for all of us, so we could help out, Afghans or whoever is looking for a home. And I'm happy because it looks like, I'm being optimistic that people are going to become more homeowners in 2024 than 2023 because of the rate drops. What do you think? Definitely. I think what happened in 2023 was the rates went up so much and people were getting scared because we were very spoiled. We got used to the high 2%, low 3% rates. And then it started climbing and it peaked at 8%. Right. And so towards the last quarter of the year, 2023, people stopped buying. And now that they're going back down, the affordability is coming back up, and so I think the more the rates drop, the busier the market's going to get. Yeah, Farajan, it's funny you jumped onto topic number 2 because I got a few emails, people asking the same questions. Where they hit it. So we both know that the way the Federal Reserve System has promised. I think there's going to be at least another 2 or 3 times drops in 2024. Right? Do you agree? Yeah, I think even more because the CEO of UBS was forecasting that if the Feds are saying they're going to cut rates 3 times, then we should double that number. So I'm looking at, I think it'll be closer to 6 rate cuts. Okay. What are you recommending for your clients right now? Because I got a question here saying that, is there a way to get around the higher interest rates? I have some solutions. What are some of your recommendations for people wanting to get a lower interest rate? What can you do? What do you recommend to your clients? It depends on the client. So the more conservative clients, I tell them, look, just lock into a 30-year rate now. Okay. And in a year from now or a year and a half from now, when rates drop to the low 4s, refinance at that time. It might even drop into the high 3s. I wouldn't be surprised. And then for my risk takers, I tell them they can get into an arm, like a 5-1 arm or even a 3-1 arm or a 2-1 arm, which means they can lock in the rate for 2 years to 3 years, knowing that the rates are going to drop, and then they can refinance.
Those are great suggestions. We also know about the 2-1 buy down, obviously, because I know you do real estate. So that's another thing people could do if they, they're too worried about the high rate, but they have some extra cash. Obviously, they can buy the rate down. And I guess you got to do the break-even point to see if it makes sense or not. If you're going to spend $25,000 to buy the rate down, so you got to do the math to see at what point you're going to make that money back up. Then your interest rate and payment is going to be lower, right? Yeah, exactly. It depends on what you're buying. I think, though, since we're forecasting the rates are going to go down in 1 year to a year and a half, is not even a point. Like, they shouldn't even worry about a rate buy down. Maybe they just do the purchase and refinance. Yeah, you're absolutely right. I started the show talking about Airbnb. I know you got a couple of Airbnbs. People are asking me right now, how do I start my first Airbnb? It'd be nice actually to hear that from you. Then I'll give my 2 cents. What are your thoughts and how are your Airbnbs doing overall? But دوستات چی گفتن میتونی خرید از Airbnb یک business موفق هست یا نه, especially when you don't have to do a lot of work. Whatever you could share, that's appreciated. Yeah, so it's with Afghans, it's always hard to explain Airbnb because they're used to the regular traditional rentals, which is, let's say you rent a place out for $3,000-$4,000 a month. That $3,000-$4,000, they're expecting every single month, whatever that fixed amount is. Right. But with Airbnb, it's very different. You might get $3,000 month 1, and then $10,000 month 2, and then $1,000 month 3. So they have to understand. It's a seasonal business, and it gets busier in the summer months and slower in the winter months. And they have to look at the average, the overall average. So absolutely, So if you're making, if you look at it, $3,000 a month consistently, you're making $36,000 a year. Well, you have to look at the average same way with Airbnbs. Also فرجان باید یادآوری کنیم که خوبی عزیز که اگر خانه مثلا کرایه بده برای $4,000 برای یک ماه, you have the potential to make that money in a matter of like 2 weekends, and that's just on the weekends. Right, so it's a lot wear and tear on the house too. That is true. So they're using less water, they're using less electricity, all that stuff. So overall, I think it's good, and it depends where you're at, right? Because there's regulations here in California. A lot of cities regulate Airbnb, so باید که آدم کارخانگی خود بکنه پیش از پیش. مثلا ما اگر Airbnb دارم در ولی سنتر, چیز require نمیکنن. There's no permit required. So that's a good thing. But بعض city San Diego, they do require permit. یعنی it's not the end of the world. آدم میتونه permit بگیره. All in all, برای کسایی که you don't have to even have your own house. اگر خانه خود ندارین میتونید یک خانه دیگر کرایه کنین با شرطی که صاحبش برای شما اگری کنه که اجازه بر شما بده که یعنی میتونید شما مارکت کنین برای Airbnb. You could do the same things. میتونید که مطمئن اگر دویدن داره, you have to furnish the house. It's got to be people expecting like a nice place, like a nice hotel, right? But it totally makes sense بخاطر که فامیلایی که مثلا میخواین برن برای ویکیشن یا برای عروسی, instead of booking 3-4 rooms in a hotel, you could put that money together. You're going to get a full house with potentially a swimming pool, obviously a living room, family room, and it's a lot more comfortable, right? Yeah, I mean, it's not an easy business by any means, but if you have the ambition to get into it, it might be worth it. I know you have an Airbnb too, a big one, right, in Valley Center. How's that doing? It's doing very well, actually. Why don't you stay on the line if you can for a couple minutes? Let's watch a video. از همکار تکنیکی خواهش میکنم که اگر ویدیو خانه مقبول چوبی را به نشر برسانن, then we'll come back. We'll ask Farajan a couple last questions and we'll let him go. Sounds good. Okay.
خب دوستان ویدیو رو حتما تماشا کردین. فرا جان خودت چی فکر کردی درباره از این خانه؟ It's a beautiful house. I've seen this house in person. If you remember, a couple months ago, I was there. It's unbelievable. I think you're going to do really well with this property. Yeah, thank you very much. So, Shabujan, like the outside looks beautiful, but not the inside. Well, you have to have an appreciation for country style, like a Western style home to appreciate. It's a cabin style home. So, Shabujan, good point. But the funny thing is, there wasn't enough lighting that day when they shot the video. But it's a beautiful grand log cabin home. By the way, it's 5,200 square feet on 12 acres. So Birunia is some Maghulas. So Parajan asked me that question, how it's doing. It's doing great. The house is booked on the weekends. مادویجا عروسی هم شده تا بالا بیبی شاور هم شده سالگرهای مختلف هم شده so it's got a lot going on for it. دیگه چیز شبوجان 500% که تراجان گفت که interest rate ها چند است فعلا. I saw today with someone who has a FICO score of like 750 plus with 20% down, I saw 6.5% interest. That's a 1.5% lower than what it was about a month and a half ago. Because it did go up a little bit back this week. What have you seen? Have you seen some similar numbers? Yeah, it's floating around 6.5%. It'll probably go down to 6 over the next couple months, and then probably down to 5.5, and it'll work its way down probably to 4 3/4. But that's why I firmly believe right now is a really, really good time to buy, because when the rates are going to drop just in time for the summer market, and then it's going to be a craze again. So anyone that's ready to buy the winter, this market right now, I think it's the perfect opportunity to get in if you could. Not only that, Tarajan, if you noticed, the sellers are negotiable right now. They're still willing to negotiate. حالا که نه سالانه بخیر آمده در مارکت ریال استیت هم عموما در مارچ شروع میشن مگر بخاطر که اینونتوری پایین است مردم حال شروع میکنه عزیزایی که خریدار جدی هستن. So Farajan, when I meet a new client, I ask them, I'm like, tell me, are you window shopping right now? Are you kind of like, just looking around, or are you یک خریدار بسیار جدی, someone who's serious, who's ready to take the next step? Because that's fine. I'll answer the people who are like, not 100% ready, but the ones who are ready, who've made their mind up, they're the ones who are going to get the best deals. Do you not agree? Yeah, you brought up a good point, because right now these homeowners are willing to make a deal. People that sell in the winter market, it's because they have to sell. So that's leverage for exactly. It's leverage for the buyer. And earlier you brought up the rate buy down. It doesn't hurt to ask a seller for a rate buy down. And maybe you can explain that, or if you want me to explain it to the guests. Rate buy downs, basically the seller of the property, you're going to ask them to buy down the rate from the bank for you. So if the rates are currently at 6.5%, you could ask them to pay for a rate buy down. This will cost the seller, depending on the price of the home, typically $15,000 to $25,000 in some cases, to buy a rate down 1% or 1.5%, however much they can do it. And it doesn't cost you anything to ask them. The worst they can do is say no. And so you get a discounted rate, you get a good price on the home, and then the market will drop the rates in about a year and a half, and you can refinance. فرضاً باز مبادایی و فرسی هم بگم میره. So این ریت بایدان اگه میگن عزیزا از جیب شما نمیره این پیسه. این پول ریت بایدانه که شما ریت مثلا میخرین که پایین تر به اگر ایجنتتان لایق باشه شما میتونین که این را نگوشیت کنین فروشنده براتون پول میده و این فروشنده است که بسیار موتیویشن دارن یا they going through divorce یا طلاق میشن خدا نکرده یا پرابلم دارن یا یک شوهر یا خانمش فوت کرده. سو اینی کسایی است که اینا بسیار موتیویشن دارن نمیخوان دیگه خانه خود نگاه کنن و از این نگاست بر شما اونا کمک میکنن میگه خود چقدر میخوایی و شما میتونید نگوشیت کنید 20,000 25,000 15,000 یعنی اونو براتون بسیار کمک میکنه. So I would definitely take advantage of that.
Yes, sir. اوکی پراجان جان تشکر از اینکه وقت گرفتی به برنامه زنگ زدی. ان شاء الله برنامه بکو همکار ما شو. خوب است که انگلیسی داری مکس ها بخاطر که millennials have a lot of millennials who watch the show خوش دارن به انگلیسی هم بشنوم که چی گپ است دیگه. بخیر next time we have you live on the show. یک جان تشکر. Sounds good, Naim John. Have a good one. خدا حافظ شما. تشکر. خب دوستان عزیز یک میریم با سراغ یک آهنگ از همکار تکنیکی خواهش میکنیم که یک آهنگ برای تلویزیون به نشر برسند و بخیر میریم به قسمت دوم برنامه یک موضوع درباره فرصت کردن عزیزای ما که درباره فلیپینگ گپ بزنیم فلیپینگ خانه بخیر درباره فلیپینگ ما کمک معلومات میتیم بس ان شاء الله هفته آینده شما رو بازم میبینیم بیاین که بریم با سراغ از ویدیو باز درباره ویدیو صحبت میکنیم. یک پارچه آهنگ بسیار مقبول میخوانم شعر کمپوز از جناب استاد شادکام بزرگوار است. من در افغانستان با سپن موزیک ثبت کرده بودم منتظر ویدیوش بودم باز دیدم که در امریکا باز از دوستای هنرمند ما ایالت کردن خواندن خب ما با احترام از اونا ایره نخواندم مرزی که اگه میخوانم اون آهنگ فلانی جا نخوانم در حالی که آهنگ پیش ما بود و ساختای شادکام صاحب است و اون جای اساسش که به تار تار موی تو به جلوه های روی تو ایره ادام نکردن دیگه من میخوایم کار این پارچه رو بر شما تکمیل بخوانم امیدوار هستم به ذوق سلیقه‌تان برابر باشه.
بسیار مقبول آهنگ مقبول با طور زنده با کلم خوانده بودن جواجان غازی ها رو شنیدیم. راستی که جواجان ما یک آواز بسیار مقبول و گیرا دارن. نزدیکم چند بار دیده میشه. بسیار آدم یک شخص خوشخلق هستن دیگه. خب تشکر. ناگفته ما دوستان عزیز که در سندیگه ما یک رستوران داره عزیزای ما به نام سفرانو. شبای جمعه در اونجا کنسرت های زنده می باشه و در تاریخ 19 بخیر عیسی جان و زبی جان توخی، عیسی جان ارزو و زبی جان توخی برنامه زنده دارن. کنسرت اختصاصی است. خدا کنه که شما ایسا بگیرین به نشار سندیگو. خب اینجا برای ما یک چیز آمد. واشین چی گفتن هست؟ I swear to God, with only CSR, you can have a house and business in Afghanistan. Afghans, you're paying more than that to smuggle to get to Europe. Whose money? خب اینا یک کامنت خود دارن درباره که در افغانستان مثلا با چقدر ارزانی آدم میتونه که یک بزنس بپا کنه. 100% گپ شما درست است. کاش که امنیت سکیوریتی که در اینجا بود در افغانستان می بود درست است. مگرم عزیزای ما که وقتر برآمدن نگه حالا در اینجا من از خودم بعد امریکا کلان شدم. این سال 1986 اینجا آمده بودیم دیگه. حالا اینجا مانده بچه کنیم عزیزا. این وطن دوم ما شده. خب بیایم که درباره شبو جان بازم یک سوال دیگه نوشته کردن. جنرال کینگ فکر بعد افغانستان. خب جالب است. حتما خودتان میخوانین کامنتایشون روی پرده تلویزیون. عزیزا ما درباره هاوس فلیپینگ پرسان کردن. گفتن که اگر برای ما معلومات بدین. ما میخوایم که می هاوس فلیپینگ بسته نگاه کنیم به پروگرام دیگه. مگم براتون بطور مختصر یک چند چیز میگم. ما میخواستم چه کمک درباره بزنس های تجارتی یا املاک تجارتی یا کمرشل پراپرتیز همچنان صحبت کنم و درباره فلیپینگ کمک اول صحبت میکنیم. بله مارکت فلیپینگ هنوزم در جنوب کلفورنیا داغ است عزیزان. اگر شما علاقه دارین که میخواین که فلیپینگ شروع کنین اول برین به یوتیوب. بسیار ویدیوهای زیاد است به نام فلیپینگ 101 or what to do what not to do when flipping a home. اولین مهم نمیست که صحیح وقت داشته باشین که بشینین که یک پلان گذاری شده که مهمترین چیز که وقتی که خانه را آدم میخره بسیاری از خانه وضعش خراب میباشه. باید که شما همراه مشاور یا ریالتور که شما همراهتان در نوی شهر زندگی میکنین، چی تکساس باشه چی کلفورنیا باشه هر جایی که باشه، که باید اول قیمت گذاری شود که ارزش از خانه چند است. به خاطر که کار فلیپینگ همه فکر میکنه که بهترین فایده یا مفید یا نفع دفعتا در آدم میاد و بسم الله اکبر گپ خلاص است. درست است این گپ، یعنی امکان از این گپ هست حتما تو یک زمینه مساعد میشه بر شما که فلیپ کنین یعنی پول جور کنین. مگرم you gotta flip the right house. اگر شما یک خانه رو بخرین که خرجتان از چیزی که شما سنجیده بودین پیش خود زیادتر شود، خب یک چیز واضح است که در او فایده نمیکنین. اول خانه رو میخرین خود درباره قیمتش گپ زدیم. دوم شما باید بسنجین که چقدر خرج کار داره این خانه. مثلا بیرون خانه
لندسکیپینگ، مثلا چهارده برش درایوی سمت داره نداره، چه قسم بیرون خانه استکو یا مثلا در افغانستان چونکاری یا سمت میگفتن اینا را، اون چیزایش درست است یا نه؟ آیا کلکینایش باید چنج شد یا نه؟ بخاطر که مخصوصا دوستای عزیز در کلفورینا مسئله از انرژی سیوینگ بسیار جدی گرفتن که حالا مثلا اگه شما میرین فعلا یک میمان خانه را جور میکنین، یک خانه را آباد میکنین، بدون از اینکه شما سولار اضافه کنین، شما را اصلا نمیمانند که مثلا خانه را آباد کنین. سولار بسیار مهم گرفتن، خود انسولیشن بسیار مهم گرفتن. وقتی که مثلا انسولیشن نقاط دیوارام تخته یا پنبه که او یک آر سایکل داره که مثلا چقدر باید دبل باشه، برای بام علیده، برای چت علیده می باشه، برای دیوار علیده می باشه. این چیزا رو مثلا خود ایر کندیشن سیستم بسیار جدی گرفتن دیگه. این چیزا رو باید کل فکرشن بکنین. ما اینجا تجربه ما مثلا سندیگو در جنوب کالیفرنیا زیاد شده از نگاه فیلیپین. حالا آدم تجربه میگیره. اولین خانه رو من فلپ کردم، برنامه بخیر من 10,000 با فایده من دوست عزیز باگم بسیار یاد گرفتم. اما فلپ اول ما که در شهر اسکندیدو بود در شمال سندیگو، هیچ که برای نگرفت 3 ماه 3.5 ماه وقت ما گرفت. بسیار چیزا رو یاد گرفتم، مگان اشتباهات شد مگر آدم پخته میشه، تجربه میگیره. بخیر دومیشه که گرفتم چیزایی را که اشتباه کرده بودم یا کم تجربه بودم، بسیار تجربه حاصل شد سر از خانه اول. اونو تجربه بخیر پس در کار انداختم. در خانه دوم پول زیادتر برام بیشتر از چیزی که مساعت آینده، چیزی که سنجیده بودم از اینکه زیادتر من. و بر علاوه از اینکه مثلا آدم سر خانه خرج میکنه برای فلیپینگ که مثلا پلورنگش چی قالین مندازین، چی باینال مندازین، چی کاشی مندازین، فلورنگش یک چیز است، رنگ روغن دیگه چیز است، سیستم برقش دیگه چیز است که مثلا خانه کنه میشه باید که برقایش هم اپدیت شد. سیستم بادری ما شما لولکشی میگن نودوانی که او باید اپدیت شد، او دیگه چیز است. مثلا واتر هیتر، حالا واتر هیتر که چیز سیستم بایلر هم میگم نه، واتر هیتر تنگلس برآمده که هیچ اصلا استفاده نمیشه، سیستم برآمده که دیوار بیرون خانه نصب میشه، و سیستم گاز و آو گرم میکنه براتون. اینی چیز است مدای کلش خرج داره، این کلش باید یک اکسل شیت کلش نوشته میشه. و در علاوه از او که خرچای مختلف میباشه، یک چیزی که از نام هولدینگ کاست میگن. وقتی که شما یک خانه رو میخرین برای فلوپینگ مثلا 100% یک قرض به نام هارد مانی میگن. اگه شما 20% داون پیمنت بگذارین، نظر به 20% شما قرض را به خاطر میتن که بانک وقتی قیمت گذاری میکنه خانه را میبینن که خب وقتی که این خانه فعلا ارزشش چند است، وقتی که خانه خلاص میشه ریمادل میشه و به نام ARV میگن after remodeling value. ARV از چند است؟ آنها یک چیز واضحه است، اگر ARV از خوب نباشه بعدم قرضه نمیدن. دیگه هولدینگ کاست به معنی از این که شما که خانه رو میخرین دوست عزیز، یک 3 هفته الی 4 هفته میگیره که خانه بسته میشه. بعد از اون قسط خانه رو باید مد نظر بگیرین. مثلا این قرضایی که مثلا هارد مانی میباشه، اگر قرض کنونشنال یا قرض عادی 6% میباشه، قرضی که شما هارد مانی میگیرین او فیصدیش 10% میباشه، 2.5% میباشه. این علاوه که مثلا شما باید بسنجین که 3-4 ماه تا خانه ترمیماتش خلاص میشه، ریمادل میشه، پس در مارکت گذاشته میشه، در اسکرو میره و بسته میشه، حداقل یک خانه 4 ماه رو میگیره. این 4 ماه رو باید شما بسنجین مثلا یک 40,000 روپیه دیگه هم سر از او مصرف میشه، بازو 40,000 جمع میکنین همراه پولایی را که شما مثلا ریمادلینگ کردین. اونها را کش سنجیده تا اول باید بسنجین که چند باتن میمونه. اگر مثلا یک خانه 30,000 40,000 50,000 زیادتر یا بیشتر 60,000 70,000 دلار میمونه،
خانه براتون خب صحیح میارزه که خانه رو بگیرین فلپ کنین. دیگه باز بعض خانه دیگه است به نام کاسمتیک فلپ میگن یا کاسمتیک فیکسرز میگن که او یک رنگ روغن کار داره، شاید آشپزخانه شه ریمادل کنین. اونو تی چیزا بر کسایی که نو شروع میکنن بهتر است از اینکه یک خانه دیگه شما بگیرین که مثلا برق از آن باید اثر دوانده شوه، نل دوانیش اثر شوه، مثلا درایوالینگ ارزو اثر درایوالایش چینج شوه. بعض خانه است که با نام پاپ کورن سیلینگ میگن، چطای ازی در سیستم های قدیمی قسم شرش یا سرش استفاده میگن که او برای چت استفاده میشه. دوست عزیز اون سیستم باید تراش شوه که آدم درایوال نو بزنم دیگه. کلش خرچ است، رنگ روغن، یعنی بهترین بزنس است اگه حوصله‌اش داشته باشین صحیح پوشش بده و اینا. و یک چیز دیگه بسیار مهم است عزیزا که همین خود مساله یا مواد را که شما میخرین اون نگوشیت خوب شد با قیمت های خوب او خریداری شد. اگر اونو کار شد موفق میشین. بعض وقتا یک شخص پیدا میشه که موتیویشنش بسیار زیاد میباشه که خانه را بفروشه. بطور مثال یک ویدیو رو براتون میندازیم، روی پرده میگذاریم، بعدا پس که آمدیم مدارباریز خانه براتون صحبت میکنم که خانه چند روی مارکت گذاشته شد، کی خانه را خرید و چند پس رفت. البته یکی از برنامه گذارای یک کسی که پادکست بسیار کلان داشت به این خانه آمدن، این خانه را ما لیست کرده بودیم و ممروی مگ مصاحبه کردن به انگلیسی. این خانه را بین که از همکار تکنیکی خواهش کنیم این خانه را هم ویدیو دوم روی پرده بگذارن و نشر برسن با بعدا ما این دوباره صحبت میکنیم. با بخیر برنامه به خلاص میشه بخیر بعد از یفته. تشکر. Hey, ¿qué pasa, familia? So it is Sunday and I'm actually coming to this beautiful house. One of my boys, he was on the podcast. Naim Arzo is featuring this house, and it's a beautiful, beautiful home, and I wanted to share it with you guys. So we're gonna go inside, and we are gonna talk with my boy and show you this property. Hey Danny. Hey, how you doing, brother? Welcome. Thank you. And so this is the house, and like I said, so Naim Arzo is behind me. What's going on, brother? How are you, Welcome. man? Thank you very much. Thank you, man. This house is sick, bro. Okay, so Naim, tell me a little bit about the property. Absolutely, Danny. So this house is about 7,400 square feet. Okay. It's in North San Diego, obviously. The actual area is called Rimrock, this community. And we have 5 bedrooms, 6 bathrooms. Like I said, 7,400 square feet on almost an acre lot. Got you. And then, so what are you guys asking for the property? We're asking $1,750,000, $1,750,000. But I did bring a contractor here. If you build this home from scratch right now, it'll be $2.2 million. Okay. It's a high-end home. So they're walking in with that. Absolutely. Easy. Oh. And so you guys, I'm super excited to show you guys this house. I mean, it has a game room, an elevator, the Movie theater. the bathroom. I mean, just going into that bathroom is insane. And look the at kitchen. views. You have views everywhere. Yeah. On a So- clear day, Danny, you can actually see Camino Island. Okay. When it's clear. Today's an overcast offices. You got the infinity pool. Cool. Well, why don't we go check it out? All right, Danny, let's go check out the bedrooms upstairs. Okay? Okay, Danny, so now I'm going to take you to my favorite spot, which is the basement, the game room, and the movie theater. Okay. So you don't like what football or a soccer match or play some pool? Yeah. This house has it. Whether you're an adult or a kid, everybody will enjoy living there. Okay. That's gonna, I'll tell you that much. That's gonna be probably my favorite section of the house. All right, cool. Let's check it out. Yeah, we got a little wine cellar here. So nice.
I'm getting thirsty, you guys. I'm getting thirsty. Danny, how are your pool skills? I'm a shark. Yeah? I know. I'm okay. So dude, look at this. This is beautiful. You feel like a movie theater or game room, you name it. Yeah. I mean, state of the art. This is awesome. Danny, one thing I want to mention to you, no matter what room you're in this house, there's a view everywhere. So. You guys have to check this out. This house has its own elevator. Isn't that? Oh, wait. Downstairs opens. Gotcha. That's good. You should put that on. That's gonna be a future, bro. خب دوست عزیز، امید است که این ویدیو مورد پسندم قرار گرفته باشه و این دانی بوده که he's the host of Dropping Diamonds، بسیار یک پادکست موفق داره دیگه. جای افتخار است که آمدن امروز ما مصاحبه کردن و خانه را شوکیس کردیم درشان. متاسفانه این خانه وقت فروخته شد. عزیزا این خانه را یک کس خرید 1 سال 1.5 سال پیش، لستنگش در دفتر ما بود با 1,600,000. 1 سال تیر نشد این خانه پس روی مارکت گذاشته شد، یک سرمایه گذار خریده بودشه با 2.5 میلیون. So $2.5 million. اینا شما فکر کنین خودتان. و این خانه موتیویشنش ضعیف بود که بیچاره صاحب ازی شاور مریض شد، خانه مشکلات پیدا کرد، شاور بیچاره در شفاخانه فوت کرد، خانه از این مجبور شد که خانه را بفروشه. خانه میاد مارکت. گپ عزیز که آیا شما پری اپروو هستین یا پری کوالیفای شدین برای قرضه یا نه. کسایی که جدی آماده است اونو کسا بهترین دیلر میگیره و بسیاری چیز ما خانه یک مثلا بهترین دیلر این مارکت ما دوست عزیز شما نمیبینین. برای ما کسایی که در میشه هستیم آف مارکت دیلر ما دیگه دیت چانس زیاد است. اگر علاقه دارین میتونین که نمره تلفن ما را یادداشت کنین 760 908 3229. ایمیل آدرس ما است naim@realtor@gmail.com. هر سوال داشته باشین درباره قرضای مختلف، درباره خانه‌ای که مثلا در مارکت نمی باشه، خانه هولسیل دیگه میتونین با تماس شوین. دوست عزیز خانه بسیار مقبول بوده و خانه 7000 اسکوئر فیت بوده. شبو جان میگی خانه راستی خانه مقبول بود. شکر که خوش کردی شبو جان. دیگه بحث شد عزیزا. بازم از کسایی که مسیج کردن، SMS کردن، از اونها یک جان تشکر. کسایی که ایمیل کردن، ایمیل فرستادن، از اونها یک جان تشکر. کمپانی ما که است کمپانی کپیتال پراپرتی بروکرز و ریلاینس فاندینگ کمپانی است که ما در شمال کالیفرنیا هستیم عزیزان. ببخشید در جنوب کالیفرنیا هستیم، در شمال سان دیگو. گفتم که وان استاپ شاپ. عزیزان سوال داشته باشین، قرضه کار دارین، میتونین از نزدیک بیاین امرای اماتانه خود بشینین. زبیجان ماشاءالله یکی از بهترین بروکرای قرضه است. بروکر کپیتال پراپرتی می باشه که او میتونه سوالای شما را از نزدیک بهتون جواب بده و ما خودمون میتونیم که خانه رو براتون نشان بدیم و ان شاء الله ما کوشش میکنیم در هفته دیگه بخیر لاگین میکنیم در MLS. اگر سوال داشتین درباره خانه مختلف ما میتونیم که برای شما خانه رو از سان دیگو گرفته تا خود به یا سان فرانسیسکو براتون خانه رو نشان بدیم یا براتون بفروشیم. دیگه عزیزان سوال داشتین میتونیم با تماس شوین. یک جان تشکر از شبو جان تشکری میکنم. عزیزان دیگه ما بر ما مسیج کردن، از همکارای تکنیکی تشکری میکنیم، از تلویزیون بهار و آقای جبارخیل یک جان تشکری میکنیم.
دیگه برنامه بخیر و میجا با پایان بخیر میرسه. انشالله هفته آینده بازم با ساعت 7 شام شما رو میبینیم. کسایی که برنامه رو مس کردن میتونن که از طریق فیسبوک هم ببینین و بخیر هم تکرار از این برنامه رو صبح ساعت 11 صبح به وقت کلفورینا اثر به نشر میرسنن که 12 1 2 ساعت 3 بجه ببخشید 12 1 2 بجه ایست کوست میباشه وقت ورجینیا. و عزیزای ما که از اروپا میبینن میتونن که با ما با تماس شین از راه واتساپ یا تلفن ما روی پرده تلویزیون است. دیگه شب شما بخیر. یک جان تشکر. با امید دیدار تا هفته آینده. خداحافظ. نعیم آرزو. یار میگیش و پیغود بکانه و سنبود سگدان خبار زادی یار دیدن لکاره مهانا رام رام را کبها جام جام لطان زار ساقی لطان قربان لطان زار ساقی لطان قربان
بهار آغاز شادابی